بسم الله الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. مهمانان عزیز و ارجمندان و عالی مقامان که در این برنامه تشریف آوردین، تشریف آوریتان خیر مقدم گفته و لطف ورزیدید. برنامه امروزی پیک ما که چهارمین برنامه پیک می باشد تحت عنوان نسل نوین افغانستان است. این برنامه البته به خاطر گرفته شده است که بزرگوارایی که در بحث با ما هستند یکی از اعضای برجسته جامعه افغانی است و از آدرس اینا افغانستان به معرفی گرفته میشه. دوستایی که در کنار ما هستند کسانی هستند که در 13 سال گذشته خیلی فرصت‌ها و خیلی چالش‌ها را پشت سر گذاشتند تا به این موقف مقام رسیدن که خودش یک نوع الگوی برای جوانانی که فعلا در همین عرصه کار میکنن و تلاش می‌ورزند برای بهبودی و آینده خوب خود یک الگو و یک ایدئال شود. البته جوانایی که فعلا زحمت میکشن فردا پس فردا جاهای بزرگوارایی که در کنار ما هستن میگیرن. نسلی که فعلا به قدرت رسیده و فعلا سردمدار کارهای اجتماعی، اقتصادی، سیاسی و عرصه‌های مختلف هستند، اینا هم روزهای سخت را گذشتاندن تا به اینجا رسیدن و همچنان یکی از فرصت‌هایی که بر اینا بودن این است که میراثدار جنگ در افغانستان هستند و کسایی که در این عرصه گام ماندن مشکلات متفاوت را پیمودن و همچنان قابل یادآوری است که جوانانی که فعلا کار میکنن بدون شک آینده جوانایی که فعلا در کنار ما هستند خواهند داشت. در عرصه های مختلف فعالیت های جوانان چشمگیر بوده در 13 سال گذشته. مسائل اقتصادی، سیاسی، اجتماعی، فرهنگی همه موارد است که جوانان کار کردن و همچنان دستاوردهای خوب دارند، مثل دموکراسی، آزادی بیان، حقوق بشر و موارد دیگر که ملموس است در جامعه ما. دستاوردهای 13 سال کنونی است. چون ما اگر کمی به عقب بر بگردیم خواهیم دید که جنگ در افغانستان بود و 3 دهه جنگ یکی از دلایل نابسامانی ها است و فرصت هایی که فعلا ایجاد شده در 13 سال ما خیلی شاهد پیشرفت ها هستیم. البته برنامه سخن پیک در این برنامه خود همکارانی که کار کردن هدفشانی است که مهمانانی که قرار است سخنرانی بکنن و از تجربه های 13 سال خود بر شما روایت بکنن این است که شما یک الگوی خوب و بهتر بگیرین تا باشد یک زندگی مرفه و همچنان یک افغانستان پیشرفته و افغانستانی که نقش جوانان در او بیشتر است و نقش فعالین مدنی و کسایی که برای دموکراسی، آزادی بیان، حقوق بشر کار میکنه و همچنان قشری که بسیار مهم است و در 3 دهه هیچ اصلا از او یادآوری نشد خانم ها است. نقش خانم ها کم بوده اما دولت افغانستان و همچنان نهادهای مستقل بخصوص پیک کوشش بری داره که نقش خانم ها را بیشتر زیاد بکنن. جلسه کنونی که برگزار شده به خاطر بلند بردن ظرفیت جوانان البته یک تمثیل خوب از میان جوانان و کسایی که در قدرت و همچنان در سیاست و اقتصاد و تکنولوژی و موارد دیگر دخیل است می باشد. قابل یادآوری است مهمانانی که در بحث امروزی با ما هستند آقای صدیق صدیقی است، متولد کابل، تحصیلشان لیسانس زبان ادبیات است. فعالیت هایی که کردن در این 13 سال گذشته و از جمله فعالیت های مثمر به جامعه افغانی ما بوده عبارت از سخنگوی کمپاین رئیس جمهوری از بق افغانستان، معاون برنامه های دفتر سخنگوی رئیس جمهور و رسانه های حکومت و همچنان پست های مختلف رسانه‌ای را در دفتر ریاست جمهوری افغانستان اجرا کردند و فعلا مسئول روابط عامه و سخنگوی وزارت داخلی افغانستان است. و مهمان دیگه ما دکتر محمد قاسم وفایی، متولد ولایت بامیان، تحصیلاتی که کردن لیسانس ژورنالیسم، ماستری ارتباطات بین الملل و همچنان دکترای روابط بین الملل. فعالیت هایشان در 13 سال گذشته مدیر نشریات مانند مردم، میثاق وحدت، کارشناسی امور اجتماعی دارالانشای شورای وزیران و میراث های علمیشان چندین کتاب و 10 مقاله در عرصه های مختلف و فعلا هم معین پلیسی اداره مستقل هوانوردی و ملکی. و مهمان دیگر ما آقای بلال سروری، متولد شهر کابل هستند و تحصیلاتشان لیسانس تروریسم، مواد مخدر و جنگ، مواردی که همش در افغانستان تجربه شده و دستاوردهایشان هم یکی از بزرگترین دستاوردهایشان
امی گروه فارک در کلمبیا را با گروه طالبان مقایسه کردند که از جمله دستاوردهای علمیشان می باشد. در 14 سال گذشته از ترجمانی در BBC فارسی آغاز کردن و بعداً پرودوسر شدن و تا خبرنگار بخش تلویزیون جهانی BBC در بخش‌های پشتو، دری و اردو و بر حال هم خبرنگار آزاد و همچنان نویسنده بر روزنامه‌های اندیپندنت بریتانیا، الجزیره و همچنان وایس. و خانم همیرا ثاقب متولد شهر کابل هستند. تحصیلشان لیسانس روانشناسی است. فعالیت‌هایی که تا حال کردند در 13 سال گذشته و یکی از مبارزین در میان خانم‌ها بودند عبارت از سردبیری و مدیریت مسئولی نشریه‌های مختلف مثل خبرگزاری زنان افغانستان، وبسایت نگاه زن و ده‌ها مورد دیگر و همچنان دستاوردهای بزرگی را که داشتن این است که یک تن از متفکرین سال 2011 که این جایزه از سوی مجله یوتن ریدر برگزار شده بود شناخته شدند و همچنان فعلا بر حال رئیس خبرگزاری افغانستان و رئیس نهادهای جامعه مدنی برای صلح هستند. خانم ثاقب، شما در 13 سال گذشته بدون شک فرصت‌های متفاوت و همچنان مشکلاتی که با خانم‌ها بیشتر مواجه شدن و بیشتر بوده تجربه کردین. از یادداشت‌هایتان که در این 13 سال از آغاز 1380 که در بیوگرافیتان ما خواندم شما فعالیت‌های مختلف داشتین، مثل از این که آمدین در خبرنگاری دست و قلم زدین و دستاوردهای مختلف و همچنان چالش‌ها و حتی تا اینکه رسیدین به یکی از جایزه‌های سال و یکی از متفکرین سال 2011 شناخته شدین. کدام موارد بر شما بوده اگر در حد 8 دقیقه به ما معرفی بکنید؟ با سلام خدمت دوستای حاضر و همچنان مهمانان در پنل. البته بحث زنان و صحبت کردن از زنها، مقوله زنها در 13 سال اخیر یا حداقل در 3 سال اخیر بسیار زیاد شده و حداقل ما میشنویم که چقدر مسائل زنها واکنش برانگیز هست. یعنی حتی دولت، جامعه مدنی و همچنان مردم خودشان احساس را میکنن که حتما در مورد مسائل زنها باید یک موضعی را اتخاذ بکنن و حداقل بی تفاوت از اون نگذرن. گرچه همه ما نسل جنگ هستیم، نسل خشونت هستیم، نسلی هستیم که به بیان واضح‌تر برای کوچکترین نیازهای انسانی بسیار باید تلاش میکردیم. حتی شما در این سالهای اخیر هم میتونیم درک بکنیم که ما برای زنده ماندن تلاش میکنیم. همه ما این بحث نمیتونیم از نظر دور نگاه بکنیم. اما 8 سالی که من خواستم یا بیشتر از سالهای بسیار وقتایی که بسیار زیاد جوان بودیم را بحث میکنم که من خواستم بنویسم و بحث بکنم از مقوله زنها. در اون وقت جامعه افغانستان کمتر به مباحث زنها میپرداخت، بسیار کم، بسیار زیاد کم. و من خواستم این جامعه را متوجه ازی بکنم که ما از ابتدای تولد با هم زندگی میکنیم، گاهی در قالب مادر و فرزند، گاهی در قالب زن و شوهر، گاهی در مقابل خواهر و برادر. اما همیشه کوشش میکنیم، یعنی هیچ وقت نخواستیم به کتله دیگه که در کنار ما است، به عنوان مادر، به عنوان دختر، به عنوان یک زن همسایه، به عنوان مثلا یک زنی که ما روزمره میبینیم، این کتله را همیشه ما فراموش میکردیم. و اینمی باعث شد که وقتی که ما یک ریسرچ کردیم، تحقیق کردیم، بررسی کردیم، دیدیم که اینمی فراموشی، اینمی ندیدن باعث شده که ما حتی خلای پشتیبانی قوانین در عرصه زنها داشته باشیم و همچنان نادیده گرفتن سوی اجتماع باعث ضربه های بسیار زیاد بر پیکره اجتماع شده. روی از او اساس ما خواستیم که گام فراتر برداریم و خبرگزاری زنان را ایجاد بکنیم. خبرگزاری زنان هم بسیار جوان هست و همچنان یک گام بسیار کلان هست. اولین و تنها ترین خبرگزاری هست در تمام افغانستان که مشخص روی مسائل خانم ها بحث میکنه. چیزی که ما نقد داریم روی مسائل زنها، تنها پرداختن به مشکل راه حل نیست،
ما در خبرگزاری خود کوشش کردیم که مسائل تحقیقی را ارائه بکنیم، مسائلی را که به نوعی راهگشای مشکلات باشه و حلال مشکلات باشه مطرح بکنیم. در کنار از او بعضی فعالیت‌های رضاکارانه هم داشتیم. نمیدونم آقای ادیب صحبت نکردند و بحث حمایت از فعالیت‌های انسانی، حمایت از حقوق انسانی سرلوحه کار ما بوده، مخصوصا حمایت از حقوق زنها. کوشش کردیم در این راستا بیشتر کار بکنیم. مسئله فرخنده را که شما میدانید و روان هر افغان، هر انسان از او داغدار هست، کوشش کردیم لابی‌های خود در این راستا داشته باشیم. ممنون. سپاسگزار هستم خانم ثاقب. البته با توجه به مواردی که ما یادداشت گرفتیم که یکیش بسیار زننده از زنده بودن دغدغه اصلی شما بوده در 14 سال یا 13 سال گذشته و بعضی دستاوردها رو یادآوری کردیم. خبرگزاری زنان افغانستان خواستین گفتین که یک نیروی مبتکر و همچنان یک تصویر باشه که به جهان نشان بده زن افغانستان. چقدر بر از یا شما دست پیدا کردین؟ هرگاه یک موضوع یک پلان طرح میشه، اما یک ایدئال فکر میشه، بعد از او رفتن به مو ایدئال است. شما در پله‌های چندمش قرار گرفتین؟ آیا موجب توقعات شما را فراهم کرد؟ البته هر حرکت اجتماعی، هر جریان اجتماعی نیازمند حوصله و طاقت هست. یعنی ما ضرورت داریم یک مقدار با زمان خود در این ازی که ما ابتکار میکنیم، یک مقدار با سیالیت زمان خود هم حرکت بکنیم. بحث مازی که ما برای زنده بودن تلاش میکنیم، هنوز هم شما میبینید امنیت مسئله بسیار بسیار مهمی هست در افغانستان. شما وقتی که روز صبح از خانه میبرین بیرون، براتون بسیار مشکل است که چی بکنین که با این همه صدیقی صاحب اینجا تشریف دارن، ناامنی که در کابل مخصوصا هست، تضمین از این بسیار کم میتونیم بکنیم که ما بتونیم پس خانه برگردیم. در چنین شرایطی باز هم مقوله زن و بحث زن جزو دغدغه‌های فکری ما بوده و هست و ما حرکت خود کردیم. گرچه ما هیچ وقت نمیتونیم ادعا بکنیم که ما 100% به چیزی که میخواستیم رسیدیم، اما میتونیم بگوییم تلاش های ما ثمر داده. همچنان که در کنار از این که ما خبرگزاری زنان افغانستان را داریم، در کنار از این ما یک بورد مشورتی متخصص از زنها را برای جناب رئیس جمهور پیشکش کردیم، منشور زنان افغانستان را پیشکش کردیم. حداقل به این مسئله میتونیم ما باورمند باشیم که ما من حیث کسانی که مسئول هستیم تا حد امکان تانستیم مسئولیت خود اجرا بکنیم و این تا حدودی برای ما رضایت بخش است. سپاسگزار هستم خانم ثاقب. از شما از صدیقی صاحب شروع بکنیم. صدیقی صاحب از کجا شروع کردینی که فعلا وقت صدیقی یادآوری میشه یا از انتحاری گپ است یا کدام کورس پلیس فارغ شدن صدیقی صاحب حرف میزنه؟ حالا شما که صدیقی صاحب شدین از کدام راه ها و کدام پله ها را گذشتاندین؟ سپاس. بسم الله الرحمن الرحیم. خدمت حضار بسیار گرامی جوانای بسیار تنومند مستعد، جوانایی که آینده کشور به شما تعلق دارند و با دوستایی که امروز همراه ما هستند، دوستای بسیار خوب ما هستند. ما تنها صدیقی اینطوری نیستم ما صدیقی امید هم هستم و بر مردم خود با تاسف در افغانستان چون زیادتر اینطوری میشه از اون خاطر اینطوری یک بخش است. منتها آنچه را که ما بر خود هدف تعیین کردیم اون است که بر مردم امید ایجاد بکنم. در بدترین شرایط به مردم خود یک پیام بدم که مایوس نشید، این دشواری ها سپری میشه و ما باید به پیش بریم. بخصوص در دوران انتخابات سال گذشته وقتی که تمام تحلیلگرای دنیا و تحلیلگرای افغانستان، کارشناسایی که خود به حیث کارشناس امور امنیتی، نظامی و سیاسی معرفی میکردن، تحلیلشان همین بود که انتخابات نمیشه، افغانستان سرچپه میشه، 2014 است و ما در کشور نخواهیم داشت که بر ارزش‌های دموکراسی و آزادی و این مسائل پایبند باشه. دمو وقت دمو دوران من میگفتم که نه، همین تحلیل درست نیست، کاملا دور از حقیقت است و ما باید امید بدیم به مردم که با تمام دشواری ها به پیش میریم، در انتخابات هم اشتراک میکنیم، ولو که انگشت ما قطع شود، ولو که سرباز ما شهید شود، اما امی انتخابات، امی پروسه ها دموکراسی قربانی و بها داره که بهایش ما باید بپردازیم به هر اندازه که بها باشه. از خاطر کوشش میکردم که بر مردم
امید خلق کنیم و برشان بگیم که با آرزو زندگی بکنیم. اما بحث امروز ما بسیار مهم است. بحثی است که گذشته چگونه بوده، ما چی کردیم، آینده از چی قرار است، به کدام طرف پیش میریم و مسیری را که ما برای خود تعیین کردیم این کدام مسیر است، درست است، نادرست است یا چی باید بکنیم. نسل کنونی افغانستان که شما هستید، ما نسل 13 سال گذشته هستیم. وقتی ما مثل شما یا به سن شما بودیم، در یک حالت بسیار وحشتناک که رژیم طالبان بود ما هنوز امید داشتیم. مثلا در سال 1994 95 96 الی 98 وقتی که در سال 97 که حداقل ما میفهمیدیم که خب حال آینده افغانستان بسیار مهم است و این طالبان عجب حیوانای هستند، اینا باید یک در برابر از این مردم استاد شود. ما یک نهاد کوچک را به نام اتحادیه جوانان ساختیم در سال 97 که از چند ولایت کار میکردیم، مخفیانه کار میکردیم، علیه طالبان کار میکردیم. طالبان باعث یک رژیمی که بسیار ظلم کردن به حق مردم افغانستان و حداقل یک چیز در وقت ما میفهمیدیم که تعلیم تربیت اینا بند ساختن، مانع ایجاد کردن برای رشد نسل جوان بخصوص دخترها و بچه ها. بر ترتیب یعنی در اون طرح حالت ها ما تلاش میکردیم، امید به آینده داشتیم. اما شما امروز در یک وضعیت فوق العاده خوب زندگی میکنید. اصلا نمیتونم که وضعیت فعلی را با او وضعیت که ما بودیم باعث تینیجر میگن گفته خارجی ها این را مقایسه کنیم. از او خاطر مزیاد امیدوار هستم و هیچ وقت از افغانستان بیرون نرفتم، بجز از اینکه در 13 سال گذشته ما رفتیم سفر کردیم دیدیم دنیا در کجا رسیده، ما در کجا هستیم. این حال از این خاطر وقتی که ما بعضی از جوانان را میبینیم که خدای نخواسته مایوس هستند یا امیدوار نیستن، من خودم تعجب میکنم به خاطر که در همچه حالت اگر شما امیدوار نیستین پس چی وقت میتونین خوشبین باشین؟ رژیم تاریک طالبان مردم افغانستان در مجموع سخت مایوس ساخته بود. رژیم بود که استبدادی و مطلق ظلم بود بالای مردم افغانستان. در اون شرایط ما کار کردیم. اولین مقاله را که من علیه طالبان نشر کردم برای یکی از روزنامه های فرانسوی به نام لوموند، کل شما میشناسین که مشهورترین روزنامه فرانسه و اروپا است، من علیه طالبان یک مقاله نشر کردم که از برکت همون مقاله بندی شدم. طالبان فهمیدن، مرا گفتن خب شما خود جاسوس فرانسه هستین، در زندان انداختن. یعنی در اون شرایط ما امیدوار بودیم با آینده خود و علیه ظلم طالب نشته میکنیم. جالب است که وقتی مرا طالبا بازداشت کردن در جیب من مقاله بود، با انگلیسی نشته کرده بودم چون اونا نمیفهمیدن انگلیسی را، در جیب من مقاله بود. اما که شنیده بودن که ما رفتیم در یک جای مصاحبه کردیم و این مقاله را به کس نشته کردیم. خب بر ترتیب مسئله مهم است که خود در تاریخ یا در گذشته غرق نسازیم، مسیر آینده خود تعیین بکنیم کدام طرف میریم. بخصوص در افغانستان که مشکلات زیاد است، دشواری ها زیاد است، جنگ کلانترین مشکل امروز که ما روبرو هستیم مسئله جنگ با تروریسم است. اما در هر حالت فرصت‌هایی هم هست، فرصت‌هایی است که او باید استفاده شود. بخصوص کشوری که مطلق جوان است. افغانستان کشور جوان است، نزدیک به 76% نفوس افغانستان جوان است و یک نیروی بسیار قوی، نیروی متحرک، نیرویی که باید به گونه ابزار توسط سیاسیون استفاده نشه، نیرویی که خودش آینده و مسیر آینده کشور خود تعیین بکنه. مثل که 101 نفر جوان مالزیایی کشور خود از فساد، از بدبختی، از فقر و مسائل دیگر نجات دادن در سالهای 40-50. مهم است. امروز ما تصادف همراه دوستای مکیجه از همش جواناست بحث رزی داشتیم که یک گروپ از جوانها ایجاد شود، کسایی باشه، یک گروپ نه بلکه گروپ ها که حداقل بشینن تحقیق کنن، کارهای تحقیقاتی پژوهشی را پیش ببرن، مدل های حکومت داری ها را در تمام دنیا ببینن. کشورهایی که از بحران برآمدن و با همسایه های بسیار خطرناک روبرو بودن و همیشه شکار امی مسائل بودن، اونا برای آینده خود مسیر تعیین بکنن. یعنی بخش از تلاش ها میتونه باشه. اما حکومت افغانستان
و حداقل 13 سال گذشته نظام بسیار تلاش کرده که زمینه را برای رشد جوانان فراهم بسازه و امروز در حکومت بدنه اساسی حکومت جوان است. در هر اداره که شما میرین جوانای تحصیل کرده است، جوانایی است که امروز در خدمت مردم خود است. شما هم این فرصت ها را دارین. حکومت و افغانستان ما با یک ابتکار و با یک فکر نو و جدید میتونه که به طرف ترقی بره. کوشش نکنین که در گذشته خود دفن بکنین. گذشته هر چی که بود باد آباد. آینده بر ما مهم است، امروز بر ما مهم است، فردا بر ما مهم است. سپاس. ما معذرت میخوایم که دخالت میکنم، اما از موردی که من از حرفای شما یادداشت گرفتم که شما در اوایل از حکومت یا حداقل 2 سال پیش از ایجاد حکومت دموکراتیک افغانستان با آینده مجهول افغانستان باور داشتین و همچنان به خاطر مبارزه حداقل با هم نسلانتان بندی شدین. آیا او امید و آرزویی را که در 14 سال یا 13 سال قبل داشتین، اگر یک کمی که آماری گپ بزنیم و چقدر فیصد دست پیدا کردین؟ پس 100%. ما یگانه خواهش مایی بود، آرزوی مایی بود که رژیم طالبان باید از بین بره و شرایط فراهم شود که حداقل افغان‌ها آزاد باشه، بتونن که سرنوشت خودشان تعیین بکنن. و ما از 2002 که وقتی که رژیم و این چیزا حکومت نو نظام نو آمد، ما از پروسه قانون اساسی شروع کردیم. یعنی یکی از کمیسیون‌های بسیار مهم که آینده افغانستان یا قانون افغانستان ساخته شد، ما بخش از تلاش‌های پروسه قانون اساسی بودیم. باز رفتیم در کمیسیون انتخابات که اولین انتخابات آزاد برگزار کردیم. بخش از اون تلاش‌ها بودیم دیگه. به مو آرزوهایی که داشتیم پیش از 13 سال یا 2001 به مو آرزوهای خود رسیدیم و هنوز هم آرزوهای زیاد دیگه داریم که افغانستان بخیر بره به طرف مسیر اصلیش. اما در 13 سال یک کشوری که 30 یا 50 سال جنگ دیده باشه و جور نمیشه. ما باید 100 سال دیگر را بر خود تعیین بکنیم تا کشور ما به حد از انکشاف ترقی برسه. سپاسگزار هستم صدیقی صاحب. یعنی باور و امیدواری باشه. البته در قسمت راست آقای بلال سروری، کسی که حداقل 14 سال با BBC که یکی از غول‌های رسانه‌ای در جهان از کار کردن، تجربیات شما آقای سروری در پیوند به اینکه تفاوت‌هایی که در افغانستان وجود داره و فرصت‌هایی که بر شما حداقل در زندگیتان بوده و چالش‌هایی را که تجربه کردین چیا بوده و به کجاها رسیدین به باور ذهنیتان و تحصیلاتتان و همچنان ای که فعلا افغانستان می‌بینین مایاصل تجربیات زندگی همچون جوانایی است که شما کار کردین. بسیار زیاد تشکر میکنم. زمانی که عملات 11 سپتامبر به وقوع پیوست، من در پشاور بودم، مثل میلیون ها افغان دیگر پاسپورت ما، پول ما، معادل تیشو پیپر هم نبود. یعنی به حد ما ناامید شده بودیم و به حد افغانا حس ناامیدی را میکردن که هیچ قدر افغانا اونجا نبود. خب من در یک دکان کار میکردم با یک هتل از به نام پرال کانتیننتال، یک هتل است در پشاور که زمان عملات 11 سپتامبر شد در تلویزیون و 24 ساعت بعد شما یقین کنین که صدها خبرنگار خارجی به می هتل آمدن و یکیشان به ما پیشنهاد کردن که میخوای به افغانستان بری با ما. ما زمانی که به افغانستان آمدم رژیم طالب ها در قدرت بود و امریکایی ها بمباری خود علیه طالب ها شروع کردن، باعث ترجمان کار شروع کردم. خوب زمانی که اول خبایدی را بگویم که چند بار امریکایی ها بمهای خود در جای پرتاب کردن که خبرنگار ها بودن، جمله هتل کانتیننتال کابل. خوب خبرنگاری یک مسلکی است که بدون شک خطرات خود داره و ما هیچ وقت فکر نمی کردم که ما به 14 سال آینده به این مسلک میمانم، چون کار ما در زمان خبرنگاری بود. یکی از چیزهایی که ما به یاد دارم زمانی که حکومت طالب ها سقوط کرد در سالهای اول، فقط بین 100 تا 150 افغان با اینترنت دسترسی داشت. دقیق به یاد دارم. و اگر امروز ما و شما ببینیم به میلیون ها افغان دسترسی داره با اینترنت، ما و شما نسل 3G را داریم، به میلیون ها افغان دسترسی داره به فیسبوک و به تویتر، ما فکر میکنیم یکی از دستاوردهای بسیار بزرگی مردم افغانستان است. خب شما ببینید در وقت طالب ها ما و شما به کشورهای همسایه می رفتیم و از فرودگاه ها یا
میدانهای بین المللی تهران یا اسلام آباد سفر میکنیم. امروز شما میتونین از کابل به هر جایی که بخواین برین و من فکر میکنم که به ما و شما یک مایه افتخار است که پیشرفت شده در این عرصه. در مورد پیشرفت ها ما میخوایم یک چیز دیگر هم بگویم. ما به یاد دارم به سال 2002 3 و 4 حتی تا سال 2005 که ما به امریکا به تحصیل رفتم، یک پاکستانی می آمد و در مورد افغانستان نوشته میکرد، یک هندی می آمد و در مورد افغانستان نوشته میکرد و هیچ افغانی نبود که بیایه و از قلم خود کار بگیره و همو جامعه ما و شما را، قطعه جامعه ما و شما را به دنیا به شکلی که باید بگویه گفته میشد. خب امروز شما حداقل 15-20 خبرنگار افغان دارین. مجیب جان مشعل یکی از خبرنگارای بسیار موفق است. خب دوستای دیگه هم هستن که و به روزنامه‌های بین المللی نوشته میکنن و با CNN مصاحبه میکنن، با BBC مصاحبه میکنن و ما فکر میکنم که ما افتخار میکنم که ما و شما امروز مطبوعات داریم، مطبوعات داخلی و مطبوعات خارجی، یعنی افغان ها هستن که اونجا به خاطر افغانستان کار میکنن. از نظر ما از 14 سال به ایسو یک سفری است به خاطر صلح. مردم افغانستان هر روز قربانی میده و به ما یکی از تلخترین تجربه ها هم می بوده که ما همیشه به هر ولایت افغانستان رفتیم، ما دیدیم که زندگی عادی روزمره مردم افغانستان با خطر مواجه است. یک شاگرد نمیتونه به زابل به مکتب بره. 2 هفته پیش ما اونجا بودم چون طالب ها منهای کنار جاده را در سر سرک جایگذاری کردن. درست دهقانان نمیتونه که در هلمند فرض مثال کار بکنه و به ما یکی از دشوارترین کارها می بوده که چطور میتونم که همین قصه های مثبتی را که ما از پیشش یادآوری کردم ایران به اصطلاح به دنیا بگویم، با مطبوعات خارجی. درست است که جنگ است، صدیقی صاحب گفت ما و شما مشکلات داریم، مگم یکی از دشوارترین کار باعث یک خبرنگار می بوده با ما و یک ابتکاری که خود ما داشتیم از طریق تویتر و صفحه فیسبوک. ما همی عکس‌های زیبایی های طبیعی افغانستان شیر میکنم به نام افغانستان یونیورسی، یعنی افغانستانی که شما پیش از این ندیدین و این قصدی ما انتخاب کردیم چون خارجی ها یا مطبوعات از ما ببینه که چقدر ما به طرف منفی رفتیم، چقدر ما فراموش کردیم که در این کشور پیشرفت ها هم شدن. ژورنالیسم دشمنای خود دارد افغانستان، ما ایران نمیگم که نداره. روزی میایه که با دوستای ما در حکومت با مقامات ما همیشه جنجال داریم و میگه شما این رقم بگوین، ما میگیم نخیر. وظیفه یک ژورنالیست که از باید حقیقت بگوید، وظیفه ژورنالیست باید است که صدای مردم افغانستان بلند کنه. و شما ببینین زمانی که خانم فرخنده به قتل رسید، یکی از آلات عمده فشار بالای حکومت و حتی بالای جامعه ما فیسبوک بود. بازارها افغانها، بازارها جوانها امو ویدیوها را شیر کردن، امو شواهدی که اونجا بود و یعنی شما میتونین که از این طریق کارهای مثبت هم انجام بدین. ما فکر میکنم که طوری که صدیقی صاحب گفت افغانستان به صلح میرسه. ما به 34 ولایت افغانستان سفر کردیم به 14 سال. یک چیزی را که ما در افغانستان دیدیم امید است. ما به زابل بودم، ما به ارزگان بودم، ما به هلمند بودم، ما به فاریاب بودم در چند ماه اخیر. در حالی که جنگ است شاگردای مکتب میره به جنگ، شاید یک روز 2 روز نره. ما حالتی را دیدیم که جنگ است عملا ما شاگردا به اصطلاح دوش طرف مکاتب میره و این به ما و شما یک امیدواری است که مردم افغانستان صلح را میخوایم، مردم افغانستان جنگ نمیخوایم. چیزی دیگه که ما میخوایم به او اشاره کنم او است که ما نمیخوایم که اینجا هیروی هیچ کس باشم. ما از امو سالهایی که در پاکستان بودم و حس محرومیت کردیم با خود عهد کردیم که صدای مردم افغانستان بالا میکنم، به هر گوشه افغانستان سفر میکنم چون افغانستان کشور ما شماست. افغانستان سر ما شما می حق داره که ما برایش خدمت کنیم و نگران آزادی بیان هستم. از زمانی که حکومت وحدت ملی به میان آمده ما میبینیم که محدودیت ها وضع شده و امیدوار هستم که
آزادی که ما شما به دست آوردیم، قربانی هایی را که خبرنگارای افغان داده مثال هایشان زیاد است، این باید حفظ شود. ما خدا نخواسته به یک حالت نریم که محدودیت ها را بالای مطبوعات وضع کنیم. بسیار زیاد تشکر. سپاسگزار هستم، تشکر میکنم آقای سروری از شما و حال از جناب دکتر محمد قاسم وفایی خواهش میکنیم که دستاوردهای 13 سال گذشته را دستاوردهای شخصی خودشان را روایت بکنن که چگونه از فارغ شدن مکتب به دکترا رسیدن و دکترای روابط بین الملل حاصل کردن، رمز موفقیتشان در چی بوده؟ به عنوان فردی که مثل هزارها هموطنم در آغازین روزای شروع جنگ در افغانستان با تشدید جنگ و خشونت زاده شدیم و 30 سال جنگ را ما زیستیم و در شرایط زندگی کردیم که ما از اول یک شعری از یک شاعر افغان خود ما که اسمش دقیقا یادم نیست، اما همیشه همین بخشش را در ذهنم گرفته بودم که گفته بود ما از عصر دیوار به جلو، تازیانه در قفا، وقتی که نان اندیشه همیشگی ذهن بود، برای شما چه می توانستیم؟ یعنی ما در چنین شرایط زندگی کردیم در یک ولسوالی دورافتاده از ولایت بامیان که نه مکتب بود و نه مدرسه. در 4 سالگی پدرم به عنوان یک فرمانده جهاد زخمی شد، به پاکستان انتقال دادن، پایش قطع شد و ما 6-7 سال را تا زمان شکست روس‌ها ایام کودکی را در مهاجرت در پاکستان سپری کردیم و مکتب را، دوره ابتدایی را تا حدودی در پاکستان خواندم و زبان انگلیسی را هم به خاطر ای که پدرم خودش در جریان تداویش با دکترای خارجی سر و کار داشت و زبان را نمیفهمید، به همون دلیل سر ما هم فشار آورد تا زبان انگلیسی را یاد بگیرم در کورس IRC در پاکستان. بعد که برگشتیم در منطقه، شرایط دشواری بود. قبل از آمدن طالبا هم افغانستان با سپری کردن سالها جنگ، زیربناهای فرهنگی افغانستان، زیربناهای تعلیمی در افغانستان کاملا ویران شده بود و ما هم به عنوان یک نسلی که پرشور در عین ناامیدی پر از امید و هواهای بلند از وزارت که بگذره، از همون کودکی در بدترین شرایط خواب رئیس جمهور شدن و خواب کلان شدن و دکتر شدن و دانشمند شدن و همه چیز در همون ذهن کوچک کودکانه ما همیشه جاری بود و ما در برابر همه عواملی که ناامیدی خلق میکرد ناامید نشدیم و ادامه دادیم با اون مسیری که انتخاب کرده بودیم. از جمله به عنوان یک خاطره ما خدمت جوانان عزیز و فرهیخته‌ای که امروز تشریف آوردن در اینجا از تجربه خود قصه میکنم تا شرایط خود را با ما مقایسه کنید و این ما به برادرای من میگم در خانه که زمانی بود که من مکتب ابتدایی را تکمیل کردم در ولسوالی ما، مکتب متوسطه را 2 سال خواندم. بعد مکتبی در منطقه ما فعال نبود. از ولسوالی ما تا بامیان، مرکز بامیان در حدود 150 کیلومتر فاصله است. من در 13 سالگی بین 1.5 متر برف با یک همراه فقط به خاطر ادامه تحصیل 8 روز پیاده روی کردم و وقتی در بامیان رسیدم چشمای ما میگیم برف برد، چون در ایام نزدیک نوروز برف نور آفتاب را بیشتر انعکاس میده و روی چشم ها تأثیر داره برای اینکه ما درس بخوانیم و اون شرایط را ما سپری کردیم تا زمانی که ما صنف 12 را خواندیم. از صنف 12 به عنوان یک کسی که معروف بود و زمان میگفت 12 پاس برگشتم یک مدرسه جور کردم، مکتب بنیانگذاری کردم و در اون مکتب در شرایطی که طالبا آمده بود دخترها اجازه تحصیل نداشت و مکاتب هم اغلبا غیر فعال بود، ما تعدادی از جوانان پرشور را جمع کردیم، حدوداً 400 نفر را که در بین اونا 120 نفر از دخترها بود و در چه شرایطی ما به تعلیمی جوانان ادامه دادیم.
جوانایی که اغلبا یا هم سن ما بودن یا سنشان از ما بیشتر بودن و نتیجه ای که امروز از بین همون جوانا حدود 220 نفر لیسانس دارن، 18 نفرشان ماستر است و 2 نفرشان شروع کردن به دکترایشان. یعنی مسیری که ما آمدیم مسیر آسانی نبود. تا ای که من زمان کابل آمدم سال 2001 بعد از شکست طالبا، اولین روزی که در کابل آمدم رفتم دوروبر پانتون کابل. داخل پانتون کابل راه رفتم و همو تنها امید خود با خود زمزمه کردم که آیا روزی فرا خواهد رسید که ما در همین پانتون درس بخوانیم و از همینجا فارغ التحصیل شویم. در این سطح شرایط ذهن ما را تا حدودی کوچک کرده بود و زیر فشار قرار داده بود که هم برای ما دشوار به نظر می رسید و اما از همون شرایط ما پانتون کابل را خواندم و همسنفی های گرامی و عزیز ما جناب جاهد صاحب و راشد صاحب دوتایشان اینجا امروز حضور دارن. در ژورنالیسم من به عنوان اول نمره عمومی پانتون کابل در سال 1384 فارغ التحصیل شدم. بعد کار رسمی در کنار از همین کار به خاطر که ما مکلفیت در برابر خانواده هم داشتم، مدیر مسئول چندین هفته‌نامه و همکاری با چندین روزنامه را هم در کنار درس به عهده داشتم تا مجرای درآمد هم داشته باشیم. بعد از اینکه به کار دولت رو آوردیم، این که تحصیل در بیرون امید ما بود که زمانی که جناب سروریز خبرنگار بودن که ما بیشتر سن ماشون کمتر است خرد بودیم، اما مصاحبه که میکردن در رادیوی بی بی سی معمولا هر کسی که میگفتن صحبت میکنیم با آقای دکتر فلانی یا دکتر فلانی، خب در ذهن ما هم میرسید که ما هم باید یک روزی دکتر شویم. اما این خیال در یک شرایط دشوار و او هم زندگی فقیرانه مثل ما بسیار بعید بود. اما شرایط آمد، ما تلاش کردیم خود بسازیم، آماده کنیم. وقتی فرصتش رسید یک بورسی آمد از ژاپن، بورس آزاد. از بین 400 نفر که شرکت کردن در نهایت ما 5 نفر شارت لیست شدیم رفتیم و در اونجا هم ماستری که تکمیل شد، پایان نامه ماستری ما به عنوان بهترین تحقیق سال 2009 انتخاب شد و اتومات برای دکترا هم ماندم. بعد از ختم تحصیل که آمدم، جدا از تعداد کتاب هایی که به انگلیسی نوشته کردیم و به فارسی ترجمه شده، بین جوانا عمدتاً تلاش کردیم با نهادهای فرهنگی کار کردیم در عرصه تحقق صلح و دموکراسی، چه در سطوح رسمی و چه در سطوح اجتماعی فعال بودیم. پارسال تلاش ناموفقی داشتم، میخواستم در یکی از پانتون‌های خصوصی درس را شروع کردم، اما دیدم به دلیل مصروفیت‌های رسمی واقعا نمیرسم به درس، اما درس را ترک کردم، ماند همون یک مصروفیت. قصه تجربه ما تجربه امید است. یعنی ما امروز در شرایط بسیار متفاوت از دیروز زندگی میکنیم، امکانات به مراتب بهتر از دیروز در اختیار جوانان ما قرار داره، افقهای کشور به مراتب از دیروز روشن‌تر است و فرصت‌های اجتماعی، فرصت‌های اقتصادی به مراتب نسبت به دیروز و نسبت به زمانی که ما تازه وارد جامعه شدیم گسترده‌تر است. بنابراین امیدواریم جوانان ما با امید، با شجاعت و با پشتکار و توانمندی راه را که در پیش گرفتن به پیش ببرند، به پیش بروند و تا آخرین امید، تا آخرین آرزویشان و تا رسیدن به قله‌های موفقیت راهشان را رها نکنند و انشالله حتما همه میرسند. موفق باشید. تشکر. سپاسگزار هستیم از جناب دکتر قاسم وفایی که از تجربیات خود و همچنان از مشکلاتی که فراراه زندگیشان بودن روایت کردن و در این قسمت برنامه کسایی که سوال داره میشه دست خود بالا بکنن، اسم خود مشخص و همچنان سوال مشخصی که از هر مهمان دارن امور لطف بکنن. احمد شاه زکی هستم. سوال ما متوجه دکتر صاحب فیض‌زاده میشه. با توجه به 13-14 سال گذشته تا چه حد بسترهای سیاسی، اجتماعی و فرهنگی برای نسل نوین افغانستان فراهم شده، با توجه به آن اگر نسل جدید وارد مدیریت افغانستان نشوند آیا این کشور به توسعه‌ای که شایسته آن است خواهند رسید؟ ما در جواب شما باید بگوییم که دقیقاً ظرفیت‌ها در افغانستان نسبت به 13 سال گذشته قابل مقایسه نیست. ظرفیت‌های ایجاد شده و اما ما با یک مشکل مواجه هستیم که جامعه شناسان میگن یوت بلج،
یعنی تورم جمعیت جوان. ما حداقل 2.5 میلیون جمعیت ما بین 15 تا 24 سال است و 11 میلیون شاگرد در مکاتب داریم، 9 میلیون محصل در نهادهای تحصیلی نیمه عالی داریم و نزدیک به 100,000 محصل فعلا در نهادهای تحصیلات عالی دولتی داریم. اما در مقابل ظرفیت‌های پذیرش، ظرفیت‌های اشتغال در افغانستان تا هنوز به اندازه‌ای که به اصطلاح رشد و آگاهی فکری و سیاسی در افغانستان به وجود آمده توسعه پیدا نکرده، که خودش یک پارادوکس را خلق میکنه و یک مشکلی که اغلب روشنفکرا گفتن که در هر کشوری که مشکل به وجود میاد در حقیقت جوانان را سر دوراهی خروج یا خشونت قرار میده، که امیدواریم در افغانستان چنین نشود و با دیدگاهی که ما از رئیس جمهور جدید میبینم که یک دیدگاه عمدتاً توسعه‌ای و اقتصاد محور است، دولت بتانه حداقل همین فرصت‌ها را بیشتر توسعه بده تا ظرفیت‌های جذب جوان‌ها به وجود بیاید. تمیم رضایی هستم از دانشگاه مشهد پانزه ژورنالیسم. سوال من متوجه آقای صدیقی است. قبلا آقای صدیقی گفتن جوان‌ها با آینده امیدوار باشند. سوال من است که می‌خوایم مشخص کنیم با کدام آینده، در حالی که زنده ماندن در پایتخت ما یک شانس است فعلا. بنابر جوان‌ها تا چه وقت باید که آینده امیدوار باشند؟ شما نظرتون در من حیث یک چه بگویم سخنگوی وزارت امور داخلی کشور ما. تشکر میکنم آقای خالد. خب ما باید یک جوان هم رایتان گپ میزنم، از نسل شما بودیم. خب همین که زنده ماندن یک چانس است، از همین چانس استفاده شود به نظر من. اگر شما پیش از این حالت شما باید ندارین، ما باید داریم که دوجه چانس نداشتیم. ما زنده ماندن ما چانس نبوده او وقت و هر روز مشکلات امنیتی بسیار زیاد بود. خب به هر حالت تغییر کرده، در یه چک نیست. اما آینده را حکومت افغانستان تلاش میکنه، بسیار زیاد تلاش میکنه که افغانستان به صلح برسه. ای که ما به صلح چگونه میرسیم، این پاسخ است که زمان باید بر ما بده. اما تروریسم یا حمله های تروریستی در شهر کابل یا سایر شهرها که امروز ما در ولایت خوست، هلمند، وردک داشتیم، این حمله ها باید یک کشور بزرگ زیر تاثیر خود نبره. اگر شما فکر میکنید که امروز این جنگ و ناامنی ها متفاوت است با آنچه که ما دیدیم در 13 سال پیش، فکر نمیکنم شرایط آنقدر بد باشه. با چند دلیل. اول به دلیل که یک نظام است. فعلا ما شاید یک نظام هستیم، یک سیستم است، حکومت است، حکومت آمده کار میکنه شدید و یک زندگی از مردم هم به زندگی خود ادامه میده. دوم، فرصت های تحصیلی بر جوان هاست. سوم، موجودیت جوان ها در دستگاه حکومت افغانستان است که اینا خودشان میتونن فرصت های بیشتر برای جوان ها خلق کنن. سوال که خودت میکنی بسیار سوال دشوار است، پاسخشان بسیار سخت است. اما ما باعث یک افغان ولو که روزانه یک یا 2 یا 10 حمله انتحاری هم شود در افغانستان، ما میگم این واقعیت است، با می روبرو هستیم. جزئی که مثل کشورهای زیاده که با تروریسم زندگی کردن، خدا آباد کردن، ما هم باید به می حالت پیش بریم. من مثالش براتون سریلانکا میگم. سریلانکا پیش از 20 سال با ببرهای تامل زندگی کردن، گروپی که هر روز انتحاری میکرد و زندگی مردم به خطر انداخته بود. قسما پاکستان شما ببینید که حداقل در چند سال گذشته دشمنی که به خود ساخته برام تحریک طالبای پاکستان، خود در پلی از او هم زندگی میکنن و میگن خب طالبان انتحاری میکنن، ما هم باید زندگی خود پیش ببریم. و کشورهای زیاده است، نمونه‌های زیاده است. اگر ما بشینیم و فقط شاهد از این باشیم که حمله های انتحاری است و ما زنده موندن ما یک فرصت است، به جای نمیرسیم و نمیتونیم که پاسخ بر سوال خود پیدا بکنیم. ما امیدوار هستم باعث یک افغان، برای اولادهای خود امیدواری دارم و مطمئن هستم که اگر ما پیش بریم با وجود اینمی تروریسم که یک حقیقت است، حقیقت زندگی ما اینمی است که با یک دشمن بسیار خطرناک روبرو هستیم و تروریسم است و بگذاریم که حکومت
راهکارهایی را پیدا بکنه، از حکومت حمایت بکنیم که از این مشکل نجات پیدا بکنیم. سپاسگزار هستم صدیقی صاحب معظم. روح الله ارمان هستم از پیک. دو نفر از دوستان ما در راهنمایی اما که نزدیک داشتن که متوجه مهمانان ما میشه. یک دوست ما به نام احمد کمال ناطقی از خانم همیرا پرسیدن که آیا نسل نوین افغانستان به ویژه زنان و دختران واقعا در قدرت دخیل هستند؟ و دوست دیگه ما به نام احمد شاه در راهنمای پیک کامنت گذاشتن که تا چه حد بسترهای سیاسی اجتماعی و فرهنگی برای نسل نوین کشور فراهم شده و این سوال متوجه دکتر صاحب وفایزاده میشه. سپاسگزار هستم، تشکر از اینکه فیدبک های فیسبوک را به ما میدین. خانم ثاقب از شما شروع میکنیم. سوال بسیار جالب و بسیار به حساب ما مردم جاندار بود. من میخوایم یک بار حافظه تاریخی مردم را برگردانم به سالهای جنگ، سالهای قبل از سالهای طالبان، سالهایی که تمام کودکی های ما را، تمام جوانی های ما را، نوجوانی های ما را به یغما برد. زمانی که در سالهای 70 به این طرف جنگ در افغانستان شروع میشه، شما عملا میبینین که زنها در بدنه قدرت، که چه عرض بکنم، حتی در بدنه حکومت به عنوان افراد پایین رتبه حضور ندارن، بسیار بسیار کم میبینید. و بعد میایین دوران طالبان را میبینین که زن از جغرافیای افغانستان بالکل محو میشه، یعنی حتی در سرک ها به تنهایی اجازه قدم زدن نداره. و بعد میرسیم به سالهایی که بیشتر مردان خوشفکر افغانستان و زنان متحد چقدر لابی کردند تا اینکه ما تانستیم با توجه به بعضی از حمایت هایی که موجود بود ما زنان را در پارلمان داشته باشیم، زنان را در حکومت داشته باشیم. یک چنین پیشینه کشور افغانستان و مردم افغانستان از زن افغانستان یک دیدگاه خاص داره که زنها بالکل در پیش دیدگانشان نیستند و بعد نسلی که ظهور پیدا میکنه روی توانمندی زنها یک علامت سوال کلان میگذاره که آیا زنها میتونن. از چنین بک‌گراندی وقتی که ما میاییم، این نیاز به یک تعهد داره، نیاز به یک برنامه‌ریزی درست داره تا زنها بتونن بیشتر در بدنه قدرت حضور پیدا بکنن. گرچه یک تاریخ بسیار نزدیکی بود که کل ما میتونیم این را لمس بکنیم، اما اگر برگردیم حتی به تاریخ به حساب 5000 ساله خودمان، ما بسیار کمتر زنها را بسیار بسیار کم میبینیم که اینا عملا در بدنه سیاست حضور داشته باشه. با توجه به این بک‌گراند ما زنها را در پارلمان فعلا داریم، اگرچه بسنده نیست، اگرچه نیاز به این داره که بیشتر کار شود. ما زنها را در پارلمان داریم، زنها را در حکومت به حیث معین‌ها داریم، به حیث وزرا داریم و بالاخره حداقل یک کرسی امید هست که نسل بعدی ما کوشش بکنه که تعداد بیشتری از زنها را در این بدنه زمینه حضورشان را مهیا بسازه. سپاسگزار هستم خانم ثاقب از شما و آقای دکتر از شما میخوایم. این که تا چه حد بسترهای اقتصادی، فرهنگی، سیاسی برای جوانان فعال آماده ساخته شده، موضوع قابل سنجش و اساس درصد و مقیاس‌های ریاضی نیست، اما در مقایسه با 13 سال پیش یا 14 سال پیش، حداقل امروز اگر ما دستاوردهای جوانان را ببینیم، خود نشان دهنده فراهم شدن زمینه‌های سیاسی، اجتماعی و فرهنگی برای جوانان است. امروز در افغانستان جامعه مدنی یا همون پابلیک اسفیر در مجموع در اختیار جوانان است. جوانان به عنوان فعالین مدنی همی پابلیک اسفیر بین مردم و حائل بین مردم و نهادهای حاکم جوانان هستند. احزاب
که جوانان در محوریتش قرار داره در افغانستان شکل گرفته. تعداد زیادی از جوانای ما به عنوان انترپرنور یا به اصطلاح کارگشا در عرصه‌های اقتصادی و سیاسی فعالند و از هر دو بخش، چه زنا و چه مردان افغانستان. در عرصه‌های سیاسی جوانای زیادی امروز در رده‌های بالایی حکومت افغانستان کار میکنند. در بخش‌های مختلف اقتصادی، دیپلماسی افغانستان و آقای صدیقی مثلا یک نمونهش بود که ایشان تشریف بردن به عنوان سخنگو و اینا خودش در حقیقت نشان دهنده تفاوت جایگاه جوانان نسبت به گذشته است. اما یک مانع وجود داره که اگر ما او را مدیریت کنیم و تبدیل به یک پارادوکس نشه و بین به اصطلاح میگن old guard politics یا politicians و new generation، یعنی بین نسل جدید و نسل قدیمی‌تر اگر پارادوکس های فرهنگی و فکری مدیریت شود و ما به یک شکاف میان نسلی نرسیم که خودش به عنوان یک مشکل اساسی اجتماعی میتونه مطرح شود، در حقیقت ما از بسیاری از موانع دیگه‌ای که در برابر جوانان وجود داشته عبور کردیم و موانع سیاسی خودش قابل عبور است برای جوانان همچنانی که تا حال عبور کردند. تنها دشواری که وجود داره همون دیوارهای بلند موانع فرهنگی و تحول اجتماعی سریع است که فعلا کانون پویایی و تحرک و کانون تغییر و تحول را در این تحولات کلانی که قرار است در دهه پیش رو اتفاق بیفته جوانا شکل میده. البته خوب است شما تقریبا اختتام بحث ها با جامعه سنتی است. یقینا کار بر زن افغانستان بسیار سخت است در چنین جامعه سنتی که مرد افغانستان بسیار کم حاضر میشه تا نام زن خود بگوید تا نام مادر خود بگوید. این خب بر کل مواضع و مبرهن است. به هر صورت کار بر زن بسیار بسیار در افغانستان مشکل است و چون بس طرف مقابل ما الحمدلله جوانان دانشگاهی و اهل علم هستند. میخوایم یک مقدار بازتر صحبت بکنم. زمانی که در اروپا جریان فمینیست ظهور کرد، فمینیست ها کسایی بودند که متأهل بودند، شوهرشان دوست داشتن، اولادای خود دوست داشتن، منتها بر ضد تبعیض بودند و این تبعیض بین زن و مرد باشه، بین نژاد باشه و بیشتر بحث زن و مرد را مطرح میکردن. جریانی که در مقابل فمینیست ها آمد جریان سرمایه داری بود و بحثی را که اینا میکردن که فمینیست به معنای تنفر از مرد هست. یعنی هر جریانی وقتی که میخواد شروع بکنه به کار یقینا جریانی در مقابل از او صف میکشه، جریانی که منافع خود را در خطر ببینه. یقینا در جامعه مثل افغانستان شما میبینین ما در چنین مقطع زمانی ما در هفته حداقل گزارشاتی را که ما دریافت میکنیم حداقل کمتر از 10 تا خودسوزی، خودکشی و یا تجاوز نداریم. در چنین عصر و زمانه شما ببینید که کار بر زن افغانستان چقدر مشکل است، بسیار مشکل است. زمانی که من برای ثبت خبرگزاری زنان افغانستان به وزارت اطلاعات فرهنگ رفتم و خواستم که خبرگزاری را ثبت بکنم، به هر صورت نمیخوایم نامش رو بگویم، بر من بسیار با دیده تمسخرآمیز نگاه کرد که حالا از مردایتان چی جور شده که حالا زنا میخواین چین بحثی رو شروع بکنین و در ایرا قدم بگذارین. این خودش نوعی آزار هست، یعنی کوچکترین آزار روانی که شما را پس میزنه و باعث میشه که شما خودتان را سانسور بکنین در قالب چنین جملات و بحث های هست. این بماند که ما چقدر در بحث های اجتماعی ضربه پذیر بودیم، هستیم و خواد بودیم و این نیازمند از این است که ما ظرفیت خود بلند ببریم. شاید آرزوی من این است که ما همچنان که در اینجا مثلا ما تعداد زیادی از جوانان مرد خوشفکر خود داریم، حداقل نیم از این جوانها را خانمها تشکیل بدن و خود خانمها علاقمند باشن که بیاین در این بحث ها شرکت بکنن و ظرفیت خود بالا ببرن. این آرزوی من هست و
یعنی جامعه به چی نسبت است؟ حتی که دختری که تحصیل کرده، ما در دو جبهه کار، یعنی ضربه پذیر هستیم از دو جبهه. یکی جبهه تفکرات مرد سالاری است که در درون جامعه حضور داره، نفوذ داره، بسیار قوی هم هست. یکی دیگه عدم کمکاری خود خانم ها هست. کی هم ما را ضربه پذیر میسازه؟ یعنی زنها خیلی کم علاقمند هستند که بیاین ظرفیت خود بالا ببرن. این واقعا بر ما مشکل ساز هست. یک مسئله و جالب است که از حنجره یک زن یک مرد صحبت میکنه. شما صدای یک مرد را از حنجره یک زن میشنوید و این خودش باعث از این میشه که ما در کار خود بسیار مشکلات را ببینیم. دیگه در مشکلات در کار شخصی و فامیلی، یقینا من که اینجا هستم این به این معنا است که فامیل من مرا سپورت میکنه و من با سپورت فامیل خود اینجا هستم و به این جایگاه رسیدم. اما متاسفانه موج منفی جامعه و خشونت پنهانی که زیر پوست شهر جریان داره خیلی خیلی باعث میشه که ما گاه احساس ناامیدی بکنیم، اما همیشه فکر میکنیم که چون زنده هستیم و از ویژگی های زنده بودن امیدوار بودن هست، تلاش بکنیم و از فرصت هایی که موجود هست ما استفاده بکنیم. تشکر میکنم خانم. من فکر میکنم ما یک نگرانی دارم باعث یک خبرنگار افغان. همکارای ما که با ولایت کار میکنن تهدید میشن از طرف طالب ها، از طرف ادارات حکومتی و ما بیشتر باید سرازی فکر کنیم که یک چارچوب باشه که توسط از خبرنگاران در ولایت حمایت شود. یک خبرنگار باید توسط یک پلیس لطخوب نشود. یک خبرنگار توسط یک والی صاحب باید زندانی نشود. اگر فرمایش یک والی صاحب پورا کرده نتانه یا از قماندان امنیت یا از یک رئیس امنیت. و ما بازم میگم که آزادی بیان یک دستاورد مردم افغانستان است. این مربوط به یک حکومت، به یک رئیس جمهور و به یک اداره نمیشه و باید از این ما شما حفاظت کنیم. چون ترس نمی است که روزی نبیه که بازم خبرنگارم نباشه که حقایق گفته بتانه. هیچ کس خوش نداره که کسی برای و یک حقیقت برملا کنه. بسیار زیاد تشکر میکنیم آقای سروری و در آخر هم از جناب دکتر پرسان میکنیم. از چالش ها و فرصت ها در زندگی ما سوال کردن. بزرگترین چالش فکر کنم که مشترک همه ماست در یک جامعه مثل افغانستان که جامعه در حال تحول و گذار است. تمام ابعاد زندگی ما تابع شاخصه های دوران گذار است و یکی از این شاخصه ها که برای جوان به عنوان یک چالش میتونه مطرح شود، مردد ماندن یا به مشکل برخوردن میان خود ماندن، یعنی اون چیزی که خودت میخوای و اون چیزی که مردم توقع دارن، در پوششت، در طرز فکرت، در طرز صحبتت، در طرز راه رفتن و ظاهر شدن در جامعه. توقعات ممکنه سنتی باشه و شما بخواین آدم مدرنی باشین. توقعات از اندیشه و تفکر شما ممکن است تفکر بسیار سنتی باشه، دید سنتی باشه و شما بخواید یک دیدگاه روشنگرانه و جدید داشته باشین. در حقیقت بزرگترین چالش برای یک جوان در سن شماست که ما هم تجربه کردیم و فکر کنیم این تجربه مشترک باشه و عبور از این مرحله و رسیدن به یک تعادل قابل قبول که هم برای خود آدم و هم برای جامعه آدم قابل قبول باشه کار دشوار و مبارزه نفسگیر برای شخصیت سازی برای هر جوان است و کار دشواری است و امیدوارم همه ما بتانیم در مرحله عبور خود ما باشیم و او بهترین موفقیت است. اما چالش هایی که من در زندگی خود دیگه چالش هایی که بوده معمولا در افغانستان همه غیر از تعداد محدودی چالش های اقتصادی دامنگیر همه است و وقت شما وارد جامعه میشین چالش های سیاسی دامنگیر همه است. میانی که شما باید خودتان باشین یا اینکه در دامن یک آدم زورمند دیگه باید برین تا از شما حمایت سیاسی صورت بگیره. یعنی همون شعار جورج بوش گفته بود که you are with us or against us. خب با ما یا علیه ما. یعنی اگر شعار یک جامعه تبدیل شود به یک چنین فرمولی در حقیقت زیستن را بر جوانای ما دشوار میسازه و اجازه نمیده که جوانا و کسی که خودشان واقعا میخوان باشن و همچنان رشد کنن. و اما فرصت ها در زندگی انسان همیشه فرصت ها هست
خداوند بزرگ برای هر انسان در زندگیش فرصتها را به تکرار در اختیارش قرار میده، اما آدم باید بیدار باشه و هوشیار باشه تا از فرصتی که در اختیارش قرار میگیره به نحو احسن استفاده کنه. فرصتها در زندگی انسان ممکنه بعضیش تکرار نشود و مهمترین فرصت که تکرار نمیشه فرصت بر تحصیل است، به خاطر که سن آدم که بالا رفت دیگه نه حوصله تحقیق میمانه نه حوصله پی اچ دی گرفتن میمانه. بنابراین این فرصت برای شما عمده ترین فرصت است، برای ما هم بود و ما الحمدلله تانستیم تا می حدی که زور ما رسیده استفاده کنیم و این فرصت انشاءالله برای شما هم فراهم شه و همه شما بتانین تا آخرین مراحل علمی برسید. موفق باشید. سپاسگزار هستم از جناب دکتر و تشکر میکنم از تمامی مهمانان که در بحث شام ما تشریف آوردن و از گفته های مهمانانمان الگو برداری کردن و با حوصله افزایی تا آخر برنامه بودن.